چی داری میگی؟ ها؟ خودت میفهمی چی داری میگی؟ آره؟ ببین آدم، واقعا ازت معذرت میخوام، گفتنش خیلی سخته میدونم، ولی خواهش میکنم بهم فرصت بده تا خودم رو بهت نشون بدم. چی رو نشون بدی؟ چی رو میخوای ثابت کنی؟ چی میگی فاروق؟ تو منو انداختی تو بغل دشمنم، میفهمی؟ مگه حرف دیگه ای واسه گفتن میمونه؟ قبلا شرایط خیلی فرق میکرد، اما باور کن الان. چی رو باور کنم؟ چی فاروق؟ هنوزم میگی باور کن؟ وقتی تو گفتی برادرمی، من باورت کردم. خدا لعنتم کنه. چه خبرتونه؟ اتاقا یکی یکی دارن خالی میشن نورگل، ته دل ما رو هم خالی میکنن و از اینجا میرن. دیگه نمیتونم خانوادم رو دور هم جمع کنم. به نظرت خودم داغونش کردم؟ رسم دنیا همینه، هر پرنده‌ای بالاخره یه روزی از لونش پر می‌کشه. به نظرم خوب شد که مراد رفت. برای این که بزرگ بشه، برای این که بفهمه نباید تصمیمای آنی بگیره، باید درس عبرت بگیره. خدا پشت و پناهشون باشه. برامون نامه گذاشتن، انگار اون دردی که بهمون میدن هیچی نیست. من شما رو تنها میذارم. آی عزیز دلم، سلام اسما سلطان. اگه نامه ها رو پیدا کردی، پس همونطوری که فکر میکردم اومدی تو اتاقم و داری به وسایلم نگاه میکنی. به احتمال زیاد داری به من بد و بیرا هم میگی. تا وقتی این اتاق همون جوری بمونه، نه دعوات با من تمومی داره و نه انتظارت. به نظرم بهترین کار اینه که این اتاقو خالی نگه داری. اون اتاق خیلی کوچیک بود، اگه دوباره برگردم اونجا برای من زشت اونجا بمونم. وقتی برگردم باید یه اتاق بزرگتر برام آماده کنی، در جریانی که از این که اجازه دادی خودم رو پیدا کنم بازم ازت ممنونم. خیلی دوستت دارم، اینو یادت نره مراد. اسما خانوم، میخواین برای بچه یه جایی تو این خونه داشته باشین یا هنوزم تصمیم دارین که برین؟ هنوز که تصمیمی نگرفتیم،
اگه یه 6 ماهی گهواره یه بچه تو اتاق خودمون باشه بهتره. اتاق خالی هم که نیست. اتاق مراد که هست. به نظرم خیلی مناسبه. وقتایی هم که تو نیستیم و حواسمون بهش هست. شاید بخوان دوباره برگردن. میگه اتاقمو برام نگه نداری. نامه گذاشته. سفارش کرده. باشه. من با فاروق حرف میزنم. شما نگران نباشی. سلام. چطوری برجو؟ خیلی ممنون. تو چطوری؟ خیلی ممنون. عثمان نیومده؟ خوش اومدی. نه من بهش گفته بودم تنها بیاد. بازم خوش اومدی. خیلی ممنونم. خوبی؟ خوبم. باده واسمون نامه گذاشته. نورگل همومو برام آماده کن. ست هموم برجورم بیار باشه؟ هموم؟ مبارکه. انگشترتو دوباره انداختی. نمیشه گفت مبارکه ولی بالاخره آشتی کردین یا نه؟ خب آره. خب دیگه. پس دیگه وقتش رسیده که با هم دیگه تنها حرف بزنیم. پس سریا همه ی رسم و رسومات ما رو بهت میگه. خب با اجازت من برم آماده بشم. توی خونه واقعا حموم ترکی هست؟ از ما سلطان بهت گفت بری حموم. مراسم پذیرفته شدن شروع شد. خیلی خوب آروم باشین. این حلیم دیگه کیه؟ من که هیچی نفهمیدم. من چیزی که باید میفهمیدم و فهمیدم. ولم کنین ما با خداحافظ شما. آدم گوش کن. من وقتی بهت گفتم بری خونمون برای پیکنیک میخواستم به تو بفهمونم که یکی از ما شدی. از اون روز به بعد هرچی که گفتم هرچی شنیدی حقیقت داشت. باور کن. ببین میدونم من اشتباه خودمو قبول میکنم. باشه، برای تلافی کردنش هم هر کاری لازم باشه میکنم. من تو رو درک میکنم. چی میفهمی آخه؟ آخه چطور میخوای بفهمی ها؟ برای اینکه تو منو درک کنی باید قلبتو با خنجر در بیارن. البته اونی که خنجر زده مقصر نیستا. اشتباه از اونه که بعد اون همه سال با اون همه بلایی که سرش آوردن بازم مثل احمقا به تو اعتماد کرده. چی بگم به تو؟ من حتی اون موقعم که دشمنت بودم معرفت داشتم. آدم باشه واسه بر بابا سب کن حرف بزنم. خواهش میکنم. میگم حرف بزنیم ولی نمیدونم چی باید بگم. یعنی خودم هم خسته شدم از بس این که به جای بقیه از تو عذرخواهی کردم. داداش باور کن من خبر نداشتم فاروق میخواد یه همچین کاری بکنه. اگه میدونستم اجازه نمیدادم. ولی من فکر نمیکنم از حالا به بعد بخواد بلایی سرت بیاره. باهاش حرف میزنیم. بهت قول میدم. ولی تو این موضوع با داداشم موافقم. روز پیکنیک که اومدی خونمون حتی مادرم میفهمی صمیمیتی که بهت نشون داد کاملا واقعی بود. لطفاً اینو در نظر بگیر باشه؟ لطفاً اینو درک کن و بفهم. ببخشید داداش ولی الان نمیتونم حرفاتو بشنوم. نمیتونم درک کنم. اجازه بده یکم با خودم تنها بمونم. میخوام این چیزایی که شنیدمو هضم کنم. ولم کن تو رو خدا. الان ولم کن باشه؟ باشه. باشه. فاروق من همه چیو به آدم گفتم.
هنوزم باورم نمیشه، هنوزم باورم نمیشه. خدا. این همه سال با هم کار کردیم، هماهنگ بودیم، بدون این که حرف بزنیم به نتیجه رسیدیم، بعد نتیجه این شد. داداش منم اولین باره همچین کاری میکنم، اولین بار. باور کن نمیخواستم کار خودمو بکنم، فقط نگران شما بودم. به تو چه ربطی داره؟ به تو چه پسر؟ تو منو له کردی، از روم رد شدی که خیر سرت به نفع من کار کنی؟ من کی تو رو له کردم؟ این چه حرفیه؟ این وظیفه منه که تو هر شرایطی به فکر تو باشم. به نظرم تو این موضوع زیادی داری احساساتی رفتار میکنی، داری به کسی که امتحانشو پس نداده اعتماد میکنی. تو که امتحانتو پس دادی چی شدی؟ این همه سال امتحانت کردم، بعد یه گندی زدی که همه فکر میکنن من یه آدم دروام. حداقل میومدی بهم میگفتی نمیتونم حلش کنم، میگفتی این آدم واسمون دردسر میشه، میرفتیم یه راهی پیدا میکردیم، با هم درستش میکردیم. اما میدونی بدتر از اون چیه؟ تو هنوزم داری از خودت دفاع میکنی، میخوای خودتو تبرئه کنی. این اعتماد به نفس احمقانه برای چیه؟ تو هیچ میدونی چی کار کردی آکف؟ تو برادرم ازم گرفتی. داداش من نمیدونستم تو با آدم. من از آدم حرف نمیزنم، من دارم از تو حرف میزنم. آدم آخرین مشکل منه. از الان به بعد چطوری بهت اعتماد کنم؟ چطوری با خیال راحت بهت تکیه کنم؟ به همه کارامو زندگیمو بهت بسپارم؟ چطوری بگم این آدم دست راست منه؟ ها؟ تو دست و پای منو بستی، بزرگترین اعتمادمو ازم گرفتی. باشه، من نمیتونم اینو هضم کنم آکف. با این شرایط نمیتونم باهات کار کنم، همه حق و حقوق تو. منم نمیتونم هضمش کنم، ولی اینو بدون من هنوزم از کاری که کردم پشیمون نیستم. اگه سرم پایینه فقط واسه اینه که پنهون کاری کردم، که تو اونم زیادی خودمو گم کردم. معذرت میخوام، من تا حالا بیشتر از اونی که حقم بود گرفتم. دمت گرم. آقا کیف، منم داشتم میومدم پیش شما، مدارک پستی اومدن، باید ازتون امضا بگیرم. یکی رو پیدا کن که حق امضا داشته باشه، من دیگه اینجا نیستم. وقتی کفشو تو پوشیدی همه چی تمومه، چون دیگه نمیتونی راه بری، ولی سعی کن جاتو ثابت کنی، چون ممکنه کله پا بشی. انگشتای پات اینجوری میزنی بیرون، ولی نباید انگشتاتو تکون بدی. این کفشو خیلی بالن. یعنی چی؟ من واقعا باید اسما خانومو بشورم مثل این دلاکا کیسه بکشم؟ تمیز بشوری. یعنی چی میخواد تو هموم عروس انتخاب کنه؟ آره نه عزیزم، تو الان انتخاب شدی، حالا وقتشه که هنراتو بهش نشون بدی. آره برجون نترس، حداقل هفته یه باره. منظورتون از حداقل چی؟ یعنی اینکه اگه من باردار نبودم، ایپکم باردار نبود، الان اون تو بودیم، ولی خدا رحم کرده فعلا نمیتونیم بریم. حالت هوا میگیری؟ وگرنه تنها نمیذاشتیم عزیزم. اصلا نمیشد، چون اونجا مقر حکومتی اونه، دوست داره تک تک بازجویی کنه. یعنی ما اگه بخوایم هم نمیتونیم باهات بیاییم.
دیگه کم کم داره ترسناک نه بابا نه ترس، شانس آوردی، تو رو دوست داره. چون تو رو پسندیده سوگلی هستی، زیاد اذیتت نمی کنه، فقط یکم تذکر میده، شایدم یه بمب ساعتی بده دستی. آره اون که حتما این کارو می کنه، وگرنه اون همون به این راحتی رو گرم نمیشه عزیزم. اوف مگه میخواد با من چی کار کنه؟ آخه تفلکی سرایا، این هیچی نمیدونه عزیزم، این اسما سلطان نمیشه فکرشو خوند. نه نه اصلا عمرن رنگش پرید. ببین آی فدات بشم، چیزی نیست، نترس، داره این شوخی میکنی، ازدادشو زیاد کنیم عزیزم. اسما خانوم تو همون منتظرتونه، لباساتون هم گذاشتم تو اتاق مراد، میتونین اونجا عوضشون کنین. وای نگو. برو عزیزم، خدا پشت و پناهه. از الان عافیت باشه، فقط مراقب صندل باش باشه. تن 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 بسه دیگه. برجو مراقب ناخونات باش. وای به اون ناخونه خوشگله، خدایا چقدر خندیدم. آی بیچاره ترسی. وای خدای من، برجو مراقب خودت باش. آی دلم درد. وای خدای من خیلی خندیدم. آی شکمت بزرگ شده. آره میگن دختر اینجوری باید میکنی. آره منم وقتی سر ادا حامله بودم شکمم همینجوری شده بود، باورت میشه؟ جدی میگی؟ اصلا متوجه شکمت نشده. ولی فاروق خیلی خوشحاله، نمیدونستم اصلا انقدر دختر دوست داره. باورت میشه ایپک جون؟ اینا چهار تا پسر با هم بزرگ شدن، حسرت یه دختر بچه دارن، خیلی خوشحاله. باید تو اتاق دکتر میدیدیش همش داد میزد میگفت دختر دار میشم، دختر دار میشم. امیر وای خیلی خندیدی، معلوم بود یه چیزی میشه. من برم پیشش. باشه برو. بیا بیا خجالت نکش. دیگه از این به بعد باید عادت کنیم که اینجوری همدیگر رو ببینیم. بشین بشین، اول یکم گرم شو. وای اول از این گرما لذت ببر. بله این عمارت نسل‌ها رو پشت سر گذاشته و خیلی عوض شده. اتاقا زیاد شدن، یه سریاشون خراب شدن. الان دیگه همه چی تغییر کرده، همه چی جدید شده. ولی اینجا رو نگه داشتم تا زمانی هم که عمارت برقرار باشه اینجا هست. ایشالله بعد منم شما ادامه میدین، البته وقتی معنویات اینجا رو درک کردیم. تا حالا رفته بودی حموم ترکی؟ جای خاصی که نه، ولی خب تو هتل که بودم میرفتم. آره خب تو زندگی شماها که فعالیت های روزمرتون زیادن، این کارا کمتر و سخت‌ترن، مگه نه؟ اما این برای من یه عادته، یه رسمه، درست مثل زمان خواستگاری که عروس تو قهوه نمک میریزه، اینجا وارد حریم هم دیگه میشیم، میگیم که راز تو راز منه.
همه کسیفی ها، ناراحتی ها، مریضی ها، همش به گردنم. اگه لازم باشه بدون هیچ ترسی همه اون کسیفی ها رو پاک میکنیم و میریزیم دور. تو شبیه مادرت نیستی. تو رسوماتو نادیده نمیگیری. تو دختری هستی که به ارزش‌های طرف مقابلت احترام میذاری. باید خدا رو شکر کنم. خیلی ببخشید. اشکالی نداره. یه وقت هایی هم شده که خودم میگم خدا رو شکر که شبیه مادرم نیستم. یه بار دیگه کف بریز. باشه. اونجوری که من فهمیدم تو خوشت میاد تو خانواده پر جمعیت زندگی کنی، آره؟ چون تک فرزند بودم دوران بچگیم سخت گذشت و خیلی کسل کننده بود، واسه همین خانواده های پر جمعیت رو که میبینم خیلی برام جالبه. خوبه. البته از شانس تو این روزا همش دعوا و مرافع شده، ولی بیشتر وقتا حالا هوای این خونه خیلی خوبه. بله اون روزاشونم دیدم. یعنی خوشگذرونیاشونم بد نیست. تو این خونه هر روز چهار فصله. یه وقت میبینی طوفان و کولاک شده، یه لحظه میبینی گل و بلبله. ولی اون چیزی که ما رو قوی میکنه همون وابستگی. اگه بالت قوی باشه تو سخت‌ترین طوفانم دووم میاری. یاد میگیری که حتی توی دعوا کردنم کینه به دل نگیری. بچه های من دیگه مرد گنده شدن، ولی هنوزم یه روز دستشون به گلوی همدیگه است، یه روزم تو بغل همدیگه. میخوام بگم باید رابطه ها تو مثل این هموم گرم نگه داری که قلبت کینه و کثیفی رو به خودش نگیره. حق با شماست. رابطه خانوادگی خیلی مهمه. معلومه که مهمه. ببین دخترم، بچه های سریا و ایپک تو همین حیات قراره بزرگ بشن، مثل خواهر برادر. منم با دخترمون بزرگ شدم. در واقع ما خیلی میرفتیم خونشون. واقعا احساس خوبی. درسته. هیچی مثل با هم بودن نیست. نمیدونم شما چه حرفایی زدین و چه تصمیمایی گرفتین. نمیدونم واسه این حرفم زوده یا نه، ولی خیلی دلم میخواد شما رو زیر سقف این عمارت ببینم. بعد از عروسیتون اگه اینجا زندگی کنین، اگه عثمانم راضی کنی خیلی خوشحال میشم. تا زمانی که آقا فاروق نیاد و بهتون بگه چی شده، امکان نداره شما بدونین ماجرا چی بوده، اینطور نیست؟ ما حقیقتو نمیدونیم. اگه شما به این چیزا فکر میکردین اون روز قشنگ پیکنیک خراب میشد. اینطور نیست، درست نمیگم؟ آره، یه مراسم ساختگی برای قبول کردن برادری. نمیدونم، مثلا من مطمئن نیستم. یعنی هر قدمی که برمی‌دارین بدون اینکه مطمئن باشین چی شده ممکنه یه ضربه سنگین باشه برای خودتون. غیر از اون به هیچ درد دیگه‌ای نمی‌خوره. حالا چی رو باید باور کنم؟ آف جانم ایپک. الو، ببینم وقت داری؟ زنگ زدم همدیگر رو از اخبار جدید مطلع کنیم. ببین ایپک، الان سرم یکم شلوغه، میشه بعدن حرف بزنیم؟ آره. آو چی شده؟ خب ببین، فاروق همیشه رو به هم گفت، منم دارم فکر میکنم یا
که باید چی کار کنم. آخ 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 مرد بیچاره، یعنی اینقدر از زنش میترسی؟ آدم گوش کن ببین چی میگه. من یه کاری کردم ویدیو برسه دست سرعی. البته اون نمیدونه کار کی بوده، ولی اگه بدونی تو خونه چه قیامتی بپاشون. سرعی فاروق از خونه بیرون کرد، فاروق هم از خونه رفت، تفلک فاروق آواره هتل شد. باورت میشه چی میگم آدم؟ همه چی همونجوری که فکر میکردیم شد. سرعی خانم حساب آقا فاروق و تنهایی رسید. میدونی چیه؟ فکر نکن از روی صداقت اعتراف کرده ها، از ترس سرعی اومده بهت گفته. چون میدونه سرعی چی کار کرد، گفت فاروق یا قضیه رو حلش میکنه یا دیگه همه چی تموم شد، دیگه هیچ وقت نمیبخشمت. اونم خوب معلومه برای این که دل سرعی رو به دست بیاره داره تو رو میکشه سمت خودش. متوجه شدی؟ امیدوارم این خوبی منو فراموش نکنی پسر خاله عزیزم. فکر کنم همه چی برات روشن شد. باشه ایپک، بعدن حرف میزنیم. من که چیزی نگفتم. تازه چه بهتر، بابا من به آرزوش میرسه. امیر جون، بابا چون یه پسر داره گفت دختر میخوام، نه اینکه اونو بیشتر بخواد. اینجوری حد زد، برای اینکه حدش درست بود خوشحال شد، همین دیگه، چیزی نیست. خوش به حالش، آرزوش برآورده شد. میشه بری؟ میخوام درس بخونم. امیر عزیزم، بابات خیلی خوششانسه که پسری مثل تو داره. دخترم هم خیلی خوششانسه که داداشی مثل تو داره. نمیخوام به من بگه داداش، به من بگه امیر. باشه، مهم نیست چی میگه، ولی در نهایت تو برادر اونی. ببین اینم میخواد حرف بزنه. بیا، میخوام یه چیزی رو بهت نشون بدم. نوبای من میترسم. راست میگی. چیزی نیست عزیزم، نترس. الان داره شنا میکنه. داره شنا میکنه. ها میدونی چی به ذهنم رسی؟ مامان بزرگت میگه اتاق داداش مراد رو آماده کنیم برای بچه. اگه بخوای میتونیم دکوراسیون اتاق با هم عوض کنیم. نظرت چیه؟ من که دوست دارم، ولی اونم حق انتخاب داره. اینجوری بی عدالتی میشه. آی من چی گفتم؟ نگفتم خوش شانسه که یه داداش خوب و مهربون مثل تو داره؟ از حقش دفاع میکنی عزیزم. ببین اونم خوشحال شد داره لگت میزنه. کو کجاست؟ نه بابا، این که لگت نیست، فقط داره حرکت میکنه. آخه هنوز خیلی کوچیکه، لگتش خیلی قوی نیست، ولی من میفهمم. اگه یکم بزرگتر بشه تو هم متوجه میشی. بعد ازش میپرسیم میگیم چی شد، از اتاقت خوشت اومد یا نه. اگه خوشش بیاد حرکتی نمیکنه، ولی اگه خوشش نیاد لگت میزنه. مگه اون حرفامونو میشنوه؟ بچه ها اول گوششون تشکیل میشه، برای همین خیلی خوب میشنون که چی میگی. اتاقو درست کنیم عزیزم؟ باشه خوبه. چیزی میشنوی؟ من فقط یه پیشنهاد دادم، چیزایی که از قلبم رد میشد و بهت گفتم، ولی فهمیدم که نباید اصرار کنم. فهمیدم نباید اصرار کنم. چون این وضعیت بیشتر از من به عثمان مربوط میشه، واسه همین تصمیم اون مهمتره. الان زوده که در موردش حرف بزنی. باشه، تو بشین با خیال راحت فکراتو بکن. ولی اینجور تصمیما رو خانوما میگیرن. تو اول به این فکر کن که خودت چی میخوای. باشه، ببین،
مرادینا رفتن خونه خیلی خالی شده. حتما تو هم متوجه شدی. هر کس یه رنگه. چیزی که حال و هوای بهار رو به خونه میده همینه. هر کی میره یه تیکه از قلب منم با خودش میبره. برای همین این شماها این که باقی زندگی منو به بهار یا خزان تبدیل میکنین. اون قدیما هم بابای تو همیشه آرزو داشت که یه خانواده خیلی بزرگی داشته باشه، ولی قسمت نشد. شاید برای اونم خوب باشه. اینجوری بچه هاتم صاحب اون چیزی میشن که تو نداشتی. تو خانواده بزرگ و پر جمعیت بزرگ میشن بدون این که لازم باشه از بقیه دور باشن. به نظرت اونی که تنهاست با اونی که دور شلوغه میتونن مثل هم باشن ها؟ بگذاریم. دست درد نکنه. خیلی ممنونم. خواهش میکنم. من میرم تو هم با خیال راحت تموم کن باشه؟ به قول خودت شاید برای گفتن این حرفا زود باشه، ولی گفتم شاید لازم باشه بهت یادآوری کنم. های اوه گشتی. آی ببین، ببین رفتم خرید آکف، ببین چیا خریدم، یه بار نگاه کن. خیلی خوشگلن، خیلی کوچولو و نازن. وای ببین، ببین این چقدر ناز و کوچولوئه، نگاش کن. ببین آکف، اگه یه وقت بچه یه چیزی بپره تو گلوش، با این میشه بچه رو نجات داد. میبینی تو رو خدا چه چیزایی که درست نکردن. نگاه کن یه بار. ببینم تو چت شده، روز خوبی نداشتی ها؟ اخراج شدم از کنت. این چه شوخیه مسخره، اخراجم کردن. مثل آدم بگو ببینم چی شده. سنم به چه زبونی بگم، اخراج شدم عزیزم، اخراج شدم از کار و زندگی و همه چی فاروق. اخراج شدم، اخراج شدم. خیلی راحت گفت برو. آی این چه قهویه، اصلا نمیشه خورد، ولی چون عادت کردم به زور میخورمش. چی شد؟ عروس اومد بیرون؟ اومد. آره اومد. آره داره میاد. داره میاد. چرا اینقدر قرمز شدی؟ احتمالا کتک خورده. عروس خانوم چطور بود؟ خوشت اومد؟ خوش گذشت یا نه؟ آی حق با شما بود. او خبری در راهه؟ تعریف کن ببینم چه خبری. اسما جون فرمودن بعد عروسی باید تو امارت زندگی کنم. دیدی گفتم، دیدی گفتم، من میدونستم اینجوری میشه. خب بعدش تو بهش چی گفتی؟ چی باید میگفتم؟ شوکه شدم به خاطر رفتن مراد، خیلی ناراحته. آخه چه جوری قبول کنم؟ میگه چطوری قبول کنم؟ دختر تو نمیتونی قبول نکنی. از الان باید بهت بگم خدا بهت صبر بده برجو خانم، خدا بهت صبر بده. اون از الان شروع کرده، از همه طرف میخواد بهت حمله کنه. تو محاصره شدی. هر چقدرم که خودتو به در و دیوار بزنی، ولی باز فایده ای نداره. فهمیدی دختر خوب؟ آی تفلکی کبود شد، گناه داره، نترس عزیزم. چیزی نیست، تو اگه نخوای مجبور نیستی بیای. اون یکم عصبانی میشه، بعد از یه مدت قبول میکنه، چاره دیگه ای نداره. اون بیشتر دوست داره حرفش به کرسی بشینه، مگه نه؟ وا چرا اینجوری نگاه میکنی؟ انگار دیوونه. آره واقعا دیوونه شدی. مگه خودت نمیخواستی بری؟
نه خیر نمیرم، من اینجا رو خیلی دوست دارم، عادت کردم. وا چه بهتر، خوشحال شدم. صاحبشون من خدا بهمون رحم کنه. سه تنس از روی صندلی مادر شوهر بلند شو، زود باش، بلند شو، بلند شو. گفتم قهوه‌مو بیارن اینجا. بفرماییم. آی مزاحمتون که نمیشم اگه اینجا بخورم. نه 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 تو بشین بشین بشین. شما ها داشتین به همدیگه چی میگفتین خانوما؟ هیچ. به عثمانم بگو برای شام بیا دور هم باشیم. سلام. چطوری عثمان؟ خوبم، تو چطوری؟ خوبم. ترافیک بوده، کم دیر کردم. سلام داداش. منم تازه اومدم، خوش اومدی. خیلی ممنونم. بیا. داداش بیا. چطوری مامان؟ امروز چطور گذشت؟ عالی بود. بیا بشین دیگه. ایپک فکرت کجاست؟ شب بخیر. خوش اومدی. خوش اومدی داداش. خوش که نیومدم، ولی آقا فاروق ظاهرا هیچی نگفتین که همه اینطوری آروم نشستن. آره؟ ها؟ بازم ترجیح دادی تو دلت نگه داری؟ چی رو؟ فکرت الان وقتشه. اتفاقا الان وقتشه، حالا که همه هستن و بهترین فرصت. چی شده داداش؟ آقا فاروق رفته گشته یکی از دشمنای خونی آدمو پیدا کرده و انداخته به جونش. البته اونطوری که فکر میکنید نیست، طرف مافیایی واسه خودش. چرا؟ چون میخواسته آدم رو کنار بزنه. دروغ میگم؟ چی؟ تازه همش این نیست، اومده با افتخار نشسته روبروی آدمو همه چی واسش تعریف کرده. دهنتو ببند فکرت، برو پی کارت. سر شبی عصبمو خورد نکن. میخوای چیکار کنی؟ میخوای چیکار کنی؟ میخوای حلیمو بندازی به جونم؟ آره؟ دهنتو ببند. بازم من مقصر شدم. آره؟ بازم من مقصرم. دلتون باشین. برو کنار پسرم. من مقصرم. میدونی چه بلایی سرمون آوردی؟ خبر داری؟ غلط نکنی، خودم عقلم میرسه من چیکار کنم. آره میدونم، تو همیشه همه چیو میدونی. واسه همینه که به خاطر گندایی که تو زدی بلا سرمون میاد. بازم زبونت دراز بی شعور. داداش. خودخواه، فقط به فکر خودشه، گستاخ. اوه فکرت رفته به آدم همه چی رو گفتی؟ این چرا دوست داره همه چی رو به نفع خودش تموم کنه؟ خب آدم چی گفت؟ ایپک تو رو خدا بس کن، تو رو خدا بس کن، تا خرخره پرم. تو رو خدا بس کن، بذار یکم نفس بکشم، دارم خفه میشم، یه ذره نفس خواستم. خدایا خودت به هم صبر بده، فاروق زده به سرت ها. منظورش چی بود که میخواستی آدمو بزنی کنار؟ فکرت به هم گفت طرف مافیاست، میخواستی بدی آدم رو بکشن. آره؟ چرا؟ فکرت مثل همیشه یه چیزی به گوشش رسیده، همینجوری دهنش رو باز کرده. من میخواستم توی فرصت مناسب همه چیزو بهتون بگم. لطفا برین کنار، اعصابم خیلی خورده.